چنان بود که ضحاک خود روز و شب به یاد فریدون گشادی دو لب. بدان برز و بالا ز بیم نشیب دلش ز آفریدون شده پرنهیب. چنان بود که یک روز بر تخت عاج نهاده به سر برز پیروزه تاج. ز هر کشور مهتران را بخواست که در پادشاهی کند پشت راست. از آن پس چنین گفت با موبدان که ای پرهنر نامور بخردان. مرا در نهان یکی دشمن است که بر بخردان این سخن روشن است. ندارم همه دشمنی خورد خوار، بترسم همه از بدی روزگار. همه زین فزون بایدم لشکری، هم از مردم و هم ز دیو و پری. یکی لشکری خواهم انگیختن، ابا دیو مردم برآمیختن. بباید بدین بود هم داستان که من ناشکیبم بدین داستان. یکی محضر اکنون بباید نبیشت که جز تخم نیکی سپهبد نکشت. نگوید سخن جز همه راستی، نخواهد به داد اندر آن کاستی. ز بیم سپهبد همه راستان بدان کار گشتند هم داستان. بدان محضری اژدها ناگزیر گواهی نبشتند بر ناو و پیر. همانگه یکایک ز درگاه شاه برآمد خروشیدنی دادگاه. ستم دیده را پیش او خواندند، بر نامدارانش بنشاندند. بدو گفت مهتر بر روی دیژم که برگوی تا از که دیدی ستم. خروشید و زد دست بر سر ز شاه که شاها منم کاوه دادخواه. بده داد من کآمدستم دوان، همه نالم از تو به رنج روان. اگر داد دادن بود کار تو، بیفزاید ای شاه مقدار تو. ز تو بر من آمد ستم بیشتر، زنی بر دلم هر زمان نیشتر. ستمگر نداری تو بر من روا، به فرزند من دست بردن چرا. مرا بود 18 پسر در جهان، از ایشان یکی مانده است این زمان. ببخشای بر من یکی را نگر، که سوزان شود هر زمانم جگر. شها من چه کردم یکی بازگوی، وگر بیگناهم بهانه مجوی. به حال من ای تاجور در نگر، میفزای بر خویشتن درد سر. مرا روزگار چنین کور کرد، دلی بی امید و سری پر ز درد. جوانی نمانده است و فرزند نیست، به گیتی چو فرزند پیوند نیست. ستم را میان و کرانه بود، همیدون ستم را بهانه بود. بهانه چه داری تو بر من بیار، که بر من سگالی بدی روزگار. یکی بی زیان مرد آهنگرم، ز شاه آتش آید همه بر سرم. تو شاهی و گر اژدها پیکری، بباید بدین داستان داوری. اگر 7 کشور به شاهی تو راست، چرا رنج و سختی همه بهر ماست. شمارید با من بباید گرفت، بدان تا جهان ماند اندر شگفت. مگر کز شماری تو آید پدید، که نوبت ز گیتی به من چون رسید. که مارانت را مغز فرزند من، همه داد باید به هر انجمن. سپهبد به گفتار او بنگرید، شگفت آمدش کان سخنها شنید. بدو باز دادند فرزند اوی، به خوبی بجستند پیوند اوی. بفرمود پس کاوه را پادشاه، که باشد بدان محضر اندر گواه. چو برخواند کاوه همه محضرش، سبک سوی پیران آن کشورش. خروشید
کی پای مردان دیو، بریده دل از ترسی کیهان خدیو. همه سوی دوزخ نهادید روی، سپردید دلها به گفتار اوی. نباشم بدین محضر اندر گواه، نه هرگز براندیشم از پادشاه. خروشید و برجست لرزان ز جای، بدرید و بسپرد محضر به پای. گرانمایه فرزند او پیش اوی، از ایوان برون شد خروشان به کوی. میهان شاه را خوانند آفرین، که ای نامور شهریار زمین. ز چرخ فلک بر سرت باد سرد، نیارد گذشتن بر روزی نبرد. چرا پیش تو کاوه خامگوی، بسان همالان کند سرخ روی. همه محضر ما و پیمان تو، بدرد بپیچد ز فرمان تو. سر و دل پر از کینه کرد و برفت، تو گفتی که عهد فریدون گرفت. ندیدیم از این کار ما زیشتر، بماندیم خیره بدین کار در. کی نامور پاسخ آورد زود، که از من شگفتی بباید شنود. که چون کاوه آمد ز درگه پدید، دو گوش من آوای او را شنید. میان من و او از ایوان درست، یکی کوه گفتی از آهن بروست. همیدون چو او زد به سر بر دو دست، شگفتی مرا در دل آمد شکست. ندانم چی شاید بودن زین سپس، که رازی سپهری ندانست کس. چو کاوه برون آمد از پیش شاه، برو انجمن گشت بازارگاه. همی برخروشید و فریاد خواند، جهان را سراسر سوی داد خواند. از آن چرم کاهنگران پشت پای، بپوشند هنگام زخمی درای. همان کاوه آن بر سری نیزه کرد، همان گه ز بازار برخاست گرد. خروشان همی رفت نیزه به دست، که ای نامداران یزدان پرست. کسی کو هوای فریدون کند، سر از بند ضحاک بیرون کند. یکایک به نزد فریدون شوید، بدان سایه فر او بغنوید. بپویید کین مهتر آهرمن است، جهان آفرین را به دل دشمن است. بدان بی بها ناسزاوار پوست، پدید آمد آواز دشمن ز دوست. همی رفت پیش اندرون مرد گرد، سپاه برو انجمن شد نخورد. بدانست خود کافریدون کجاست، سر اندر کشید و همی رفت راست. بیامد به درگاه سالار نو، بدیدندش از دور و برخاست خو. چو آن پوست بر نیزه بر دید کی، به نیکی یکی اختر افکند پی. بیاراست آن را به دیبای روم، ز گوهر برو پیکر و زر بوم. بزد بر سر خویش چون گرد ماه، یکی فول فرخ پی افکند شاه. فروهیشت از او سرخ و زرد و بنفش، همی خواندش کاویانی درفش. از این پس هر آن کس که بگرفت گاه، به شاهی به سر برنهادی کلاه. بر آن بی بها چرم آهنگران،
برآویختی نو به نو گوهران، ز دیبای پرمایه و پرنیان. بر آن گونه گشت اختر کاویان، که اندر شب تیره خورشید بود. جهان را از او دل پر امید بود. بگشت اندر این نیز چند جهان، همی بودنی داشت اندر نهان. فریدون چو گیتی به آن گونه دید، جهان پیش ضحاک وارونه دید. سوی مادر آمد کمر بر میان، به سر بر نهاده کلاه کیان. که من رفتنیم سوی کارزار، تو را جز نیایش مبادا هیچ کار. ز گیتی جهان آفرین را پرست، بد و زن به هر نیک و بد پاک دست. فرو ریخت آب از میرژه مادرش، همی آفرین خواند بر داورش. به یزدان همی گفت زنهار من، سپردم به تو ای جهاندار من. بگرداند ز جانش نهیب بدان، بپرداز گیتی ز نابخردان. فریدون سبک ساز رفتن گرفت، سخن را ز هر کس نهفتن گرفت. برادر دو بودش دو فرخ همال، از او هر دو آزاده مهتر به سال. یکی بود از ایشان کیانوش نام، دیگر نام برمایه شادکام. فریدون بر ایشان سخن برگشاد، که خرم زید ای دلیران و شاد. که گردون نگردد به جز بربهی، به ما باز گردد کلاه مهی. بیارید داننده آهنگران، یکی گرز فرمود بایدگران. چو بگشاد لب هر دو بشناختند، به بازار آهنگران تاختند. هر آن کس کز آن پیشه بود نامجوی، به سوی فریدون نهادند روی. جهانجوی پرگار بگرفت زود، وز آن گرز پیکر بدیشان نمود. نگاری نگارید بر خاک پیش، همیدون به سان سر گاو میش. بدان دست بردند آهنگران، چی شد ساخته کار گرز گران. به پیش جهانجوی بردند گرز، فروزان به کردار خورشید برز. پسند آمدش کار پولادگر، ببخشیدشان جامه و سیم و زر. بسی کردشان نیز فرخ امید، بسی دادشان مهتری را نوید. که گر اژدها را کنم زیر خاک، بشویم شما را سر از گرد پاک. جهان را هم از سوی داد آوریم، چو از نام دادار یاد آوریم.